تعلیمات دونخوان بخش پنجم. یکشنبه سوم سپتامبر 1961. امروز در اثنای بعد از ظهر دونخوان 2 گیاه تاتوره را از صحرا آورد. او آنها را کاملا غیرمنتظره وارد بحث ما کرد و سپس از من خواست که با او به تپه‌ها برای یافتن یکی دیگر برویم. ما به کوههای اطراف رفتیم. بیلی درآوردم و به طرف یکی از دره‌ها قدم برداشتم. برای مدتی قدم زدیم و از میان بوته‌زارها که به طور متراکم در خاک‌های شنی و نرم رویده بود رد شدیم. او نزدیک یک بوته کوچک با برگ‌های سبز تیره و گل‌های رنگی شکل سفید و بزرگ ایستاد. او گفت این یکی. او بلافاصله شروع به بیل زدن نمود. من سعی کردم به او کمک کنم اما با تکان دادن سرش مانع شد و به حفر گودالی گود در حول گیاه ادامه داد. سوراخی مخروطی عمیق و به طرف لبه خارجی و شیب آن به طرف دهانه مرکزی دایره بود. از کندن باز ایستاد، نزدیک ساق زانو زد و در حالی که خاک نرم روی انگشتانش را پاک می‌کرد به اندازه 10 سانتی متر از ریشه چنگالی شکل قده شکل را که پهنای آن به وضوح با پهنای ساق متفاوت و در مقایسه با آن ضعیف و شکننده بود آشکار شد. دونخوان به من نگاه کرد و گفت که گیاه نرس، چون ریشه درست از همان نقطه که متصل به گیاه است چنگالی بیرون زده. سپس ایستاد و شروع به قدم زدن نمود و دنبال چیزی می‌گشت. دونخوان دنبال چه هستی؟ دنبال یک چوب هستم. من هم شروع به گشتن کردم اما او مرا نگاه داشت. او به تخت سنگ‌های در 6-7 متری اشاره کرد و گفت تو نه. تو آنجا بنشین خودم پیدایش می‌کنم. بعد از مدتی با یک شاخه خشک دراز برگشت و از آن به عنوان چوب حفاری استفاده کرد. خاک را دقیق دور از 2 شاخه دور از هم پاشید. اطراف آن را به عمق تقریباً 60 سانتی متر پاک کرد. به تدریج خاک سخت‌تر و سخت‌تر شد و دیگر کندن آن با چوب امکان نداشت. نشست و برای تجدید قوا و تنفس توقف کرد. من کنار او نشستم. مدتی طولانی صحبتی نکردیم. پرسیدم چرا با بیل این کار را نمی‌کنی؟ چون ممکن است که به گیاه صدمه بزند. من مجبور بودم از چوبی که متعلق به گیاهان این منطقه است استفاده کنم. اگر به ریشه صدمه می‌زدم، صدمه‌اش مثل آسیب سیل یا یک شی خارجی نیست. چه نوع چوبی به دست آوردی؟ هر شاخه خشک درخت پالوورد خوب است. اگر چوب خشک نبود با شاخه تازه این کار را می‌کنی. نمی‌شود شاخه درخت دیگر را به کار ببری؟ به تو گفتم که فقط و فقط پالوورد به درد می‌خورد. دونخوان، چرا اینطور است؟ چون تاتوره دوستان کمی دارد و پالوورد تنها درخت این منطقه است که با او موافق و دمساز است. اگر ریشه را با بیل آسیب بزنی وقتی دوباره آن را بکاری رشد نمی‌کند. اما اگر با این چوب به آن صدمه بزنی این احتمال هست که گیاه حتی آن را احساس نکند. حالا می‌خواهی با ریشه چه کار کنی؟ می‌خواهم آن را قطع کنم. تو باید از نزد من بروی. برو گیاه دیگری پیدا کن و صبر کن تا خودم تو را صدا کنم. نمی‌خواهی کمکت کنم؟ فقط اگر خواستم به من کمک کن. من دنبال گیاه دیگری رفتم تا با میل دزدانه نگریستن خود به او بجنگم. بعد از مدتی او هم نزد من آمد و گفت بیا حالا دنبال یک گیاه ماده بگردیم. چطور آن را از یکدیگر باز می‌شناسی؟ ماده آن بلندتر است و بالای زمین می‌روید. بنابراین مثل یک درخت کوچک به نظر می‌رسد. نر بزرگ است و روی زمین پهن می‌شود و بیشتر مثل یک بوته کلفت و پهن به نظر می‌رسد. وقتی یک ماده‌اش را از جا کندیم خواهید دید که یک ریشه منفرد کشیده دارد که حالت چنگالی آن در انتهایش میباشد. نر از طرف دیگر ریشه چنگالی شکل متصل به ساقه دارد. ما با هم در مزرعه دنبال تاتوره مورد نظر بودیم و او بعد با اشاره به یک گیاه گفت آن یکی ماده است و به همان روش قبل شروع به کندن آن نمود. به مجرد پاک کردن ریشه می توانستم ببینم که ریشه مطابق پیش بینی او بود و من دوباره وقتی او می‌خواست آن را قطع کند وی را ترک کردم. وقتی به خانه‌اش رسیدیم بسته‌ای را باز کرد که در آن گیاهان تاتوره را گذاشته بود. اول نر گیاه بزرگتر را برداشت و آن را در یک سینی فلزی بزرگ شست. همه خاک را محتاطانه از روی ریشه ساقه و برگ‌ها روبید. بعد از آن روبیدن دقیق گیاه با یک خط کم عمق در اطراف پهنای محل اتصال آنها با یک چاقوی دندانه‌دار آنها را از هم جدا کرد. ساقه را برداشت، هر بخش را با گل و برگ و بذر خاردارش جدا کرد. او بخش‌های خشک و کرم خورده را جدا کرد و فقط قسمت‌های سالم را انتخاب نمود. 2 بخش ریشه را با قطعه نخ به هم متصل کرد. آنگاه با یک برش کم عمق ریشه را به 2 قسمت مساوی تقسیم کرد. سپس یک قطعه پارچه کنفی زمخ را برداشت و 2 قسمت ریشه‌ای را که با هم بسته بود در آن قرار داد. بالای آنها برگ‌ها را و سپس گل‌ها و کلاله و شاخه را به صورتی منظم قرار داد. پارچه کنفی را تا کرد و گرهی در گوشه‌هایش زد. دقیقاً همین عمل را روی گیاه دیگر یعنی ماده انجام داد. به جز وقتی که به قسمت ریشه رسید و عوض بریدن آن به ریشه اصلا دست نزد و مثل حرف وای سربالا قرار داد. سپس همه قسمت‌ها را در پارچه دیگر بست.
با اتمام این کار هوا تقریبا تاریک شده بود. چهارشنبه 6 سپتامبر 1961 امروز آخرهای عصر ما دوباره به موضوع علف شیطان برگشتیم. دون خوان ناگهان گفت من فکر می‌کنم که ما باید دوباره به موضوع آن برگردیم. من بعد از سکوتی مؤدبانه پرسیدم می‌خواهی با گیاه چه کار کنی؟ او گفت گیاهانی که من درآوردم مال من است و من با گیاه خودم به تو یاد می‌دهم چطور علف شیطان را رام کنی. چطور این کار را خواهی کرد؟ علف شیطان به چند قسمت تقسیم شده. هر قسمت این قطعات با هم فرق دارند. هر کدام کار معین و هدف معینی را دنبال خواهد کرد. او دست چپ خود را باز کرد و با اندازه نوک 60 تا نوک انگشت چهارم خود کف زمین را اندازه گرفت. این بخش من است. تو هم با اندازه دست خودت اندازه خودت را برمی‌داری. حالا برای انتخاب حیطه اقتدار بر علف شیطان باید از اولین بخش ریشه شروع کنی. اما چون من تو را نزد او آوردم، تو باید بخش اول ریشه گیاه مرا برداری. من آن را برای تو اندازه گرفتم. پس واقعا بخش من است که باید به عنوان شروع انتخاب شود. او داخل خانه شد و یک بسته کنفی را آورد، نشست و آن را باز کرد. من متوجه شدم که گیاه نرست. همینطور متوجه شدم که تنها یک قطعه ریشه وجود دارد. او قطعه باقی مانده را از 2 قسمت برداشت و آن را مقابل صورت من نگاه داشت. او گفت این سهم اول توست. من آن را به تو میدهم. من خودم آن را برای تو بریدم. آن را درست به اندازه مال خودم گرفتم. حالا آن را به تو میدهم. برای لحظه فکر این که من باید آن را مثل هویج بجوم از ذهنم گذشت، اما او آن را داخل یک کیسه کتانی سفید کوچک گذاشت. او به پشت خانه بازگشت و با پاهای روی هم انداخته کف زمین نشست و با یک دسته گرد شروع به خرد کردن ریشه داخل کیسه نمود. از یک تخته سنگ به عنوان هاون استفاده کرد. هر از گاهی 2 سنگ را می‌شست و آب را داخل ظرفی چوبی صاف و کوچک نگاه می‌داشت. زمانی که مشغول خرد کردن بود، آواز نامحسوسی زمزمه می‌کرد که لحن آن نرم و یک نواخت بود. وقتی ریشه محتوای داخل کیسه را خرد کرد، آن را در ظرفی چوبی قرار داد. دوباره هاون سنگی و دسته را در ظرف گذاشت، آن را پر از آب کرد و سپس به یک تغار مستطیل شکل پشت نرده انتقال داد. او گفت که ریشه باید همه شب خیسانده شده و خارج از منزل و در هوای آزاد باشد و اضافه کرد اگر فردا هوا داغ و آفتابی باشد خوششانسی است. یکشنبه 10 سپتامبر 1961 پنجشنبه 7 سپتامبر یک روز روشن و داغ بود. دون خوان از طفال خوب و خوشحال بود و چندین بار گفت که احتمالاً علف شیطان از من خوشش آمده. ریشه تمام شب خیسانده شد و در ساعت 10 صبح ما به پشت منزل رفتیم. او لگن را از تغار بیرون کشید، آن را روی زمین گذاشت و کنار آن نشست. کیسه را گرفت و آن را به زیر لگن مالید. آن را چند سانتیمتر بالای آب گرفت و محتوای آن را چلاند. سپس کیسه را داخل آب کرد. 3 بار دیگر آن را فشرد. سپس کیسه را به داخل تغار انداخت و لگن را در آفتاب داغ رها کرد. 2 ساعت بعد دوباره به آنجا آمدیم. او یک کتری متوسط با آب زرد جوشیده همراه آورد. لگن را خیلی با احتیاط کج کرد و آب را روی آن خالی کرد و مایع غلیظ ته آن را نگاه داشت. آب جوش را روی لای ریخت و لگن را دوباره در آفتاب رها کرد. 3 بار دیگر به تناوب برای بیش از 1 ساعت آن کار را تکرار کرد. بالاخره او بیشتر آب را از لگن بیرون ریخت و تا غروب از آفتاب استفاده کرد. وقتی ساعتها بعد بازگشتیم هوا تاریک بود. در ته لگن یک لایه مایع صمغی چسبنده بود که شبیه نشاسته نیم پخته که سفید یا خاکستری روشن به نظر می رسید. شاید جمعاً یک قاشق چایخوری پر بود. او ظرف را به داخل منزل برد و وقتی قدری آب برای جوشیدن گذاشت، من ذرات خاکی را که روی لایه ریخته بود جمع کردم و او از من خندید. آن ذره خاک باعث زحمت کسی نمی شود. وقتی آب جوشید او حدود 1 فنجان از آب را در ظرف ریخت. همون آب زردی بود که قبلا از آن استفاده کرده بود. لای را حل کرد و یک مایع شیری رنگ درست کرد. دون خوان چه نوع آبی است؟ آب گل و میوه دره است. او محتوای ظرف را در یک آبجوخوری سفالین کهنه که مثل یک گلدان به نظر می‌رسید خالی کرد. هنوز خیلی جوش بود، بنابراین آن را فوت کرد تا خنک شود. مزه کرد و آبجوخوری را به من داد و گفت حالا بنوش. من آن را به طور خودکار گرفته و بی اراده همه آب را نوشیدم. چیزی تلخ به نظر رسید، گرچه آن تلخی چندان محسوس نبود. چیز مهم بوی تند آب بود، بوی سوسک حمام میداد. من تقریبا بلافاصله شروع به عرق نمودن کردم. خیلی گرمم شد و خون به گوشم هجوم آورد. نقطه قرمز جلوی چشمم دیدم و ماهیچه‌های معده‌ام شروع به انقباض دردناکی نمود. بعد از لحظه گرچه دیگر دردی احساس نمی‌کردم، کم کم سردم شد و از عرق خیس شدم. دون خوان پرسید که آیا نقطه سیاه یا سیاهی در پیش چشم می‌بینم؟ و من به او گفتم همه چیز را قرمز می‌بینم. به دلیل عصبیت مواجی که به من حمله آورد و گویی سینه‌ام از جا کنده می‌شود، دندانهایم به هم ساییده می‌شد. سپس از من پرسید آیا می‌ترسم؟ سوالش برایم بی‌معنا بود. من به او گفتم پرواضح که می‌ترسم، اما دوباره از من پرسید که آیا از او می‌ترسم؟
من نفهمیدم چه منظوری دارد و گفتم بله. او خندید و گفت که من واقعا نمیترسم. پرسید هنوز هم قرمز میبینم؟ تنها چیزی که میدیدم نقطه قرمز رنگی در جلوی چشمم بود. بعد از چندی احساس بهبود کردم. درد عصبی به تدریج محو شد و تنها یک خستگی دردناک باقی ماند. نمیتوانستم چشمانم را باز نگاه دارم. گرچه هنوز صدای دونخوان را میشنیدم به خواب رفتم، اما احساس غوطه در قرمزی عمیق تمام شب برای من باقی ماند. حتی خوابهایم به رنگ قرمز بود. من حدود ساعت 3 بعد از ظهر شنبه از خواب بلند شدم. تقریبا 2 روز خوابیده بودم. یک سردرد جزئی و کمی ناراحتی در معده و دردی متناوب در روده‌هایم داشتم. به غیر از این موارد بقیه چیزها برای بیدار شدنم عادی بود. دیدم دونخوان جلوی خانه‌اش نشسته و چرت می‌زند. لبخندی به من زد و گفت آن شب همه چیز خوب بود. تو قرمز می‌دیدی و این همون نکته مهم است. اگر قرمز نمی‌دیدم چه اتفاقی می‌افتاد؟ سیاه می‌دیدی و این علامت خوبی نیست. چرا بد است؟ وقتی کسی سیاه ببیند معنی آن این است که او برای علف شیطان ساخته نشده و او همه چیز را استفراغ می‌کند. همه چیز سبز و سیاه. آیا او می‌میرد؟ فکر نمی‌کنم کسی بمیرد، بلکه برای مدت طولانی مریض خواهد بود. برای آنها که قرمز می‌بینند چه اتفاقی می‌افتد؟ آنها استفراغ نمی‌کنند و ریشه به آنها یک احساس خوشایند و مطبوع می‌دهد که معنی آن این است که آنها قوی با طبیعت خشن هستند، چیزی که علف دوست دارد. این راه اغوای اوست. تنها عیب آن این است که مردم برای بازگشت به قدرتی که او به آنها داده به عنوان برده خود را تسلیم علف شیطان می‌کنند. اما آنها مطالبی است که ما ماورای آن را کنترل داریم. بشر فقط برای آموزش زندگی می‌کند و اگر او یاد بگیرد به این دلیل است که راه زندگی او برای خوب یا بد است. دونخوان بعداً چه کار خواهم کرد؟ بعد تو باید جوانه ای را که من از نیمه اول ریشه بریدم بکاری. شب بعد نیمه دیگر را میگیری و حالا نیمه دیگر باید در زمین قرار داده شود. باید قبل از آن که وظیفه واقعیت یعنی مطیع کردن گیاه را به عهده گیری رشد کرده دانه بدهد. چگونه آن را مطیع خواهم کرد؟ علف شیطان از طریق ریشه رام می شود. تو باید قدم به قدم رموز هنربخش ریشه را بیاموزی. تو باید آنها را برای آن که رموزشان را بیاموزی و بر اقتدارش لایق شوی بخوری. آیا قسمت‌های دیگر نیز به همون طریق که در بخش اول انجام دادی تهیه شده؟ نه، هر قسمت فرق می‌کند. اثرات ویژه هر بخش چیست؟ همین تازگی گفتم هر کدام فرم مختلفی از قدرت را آموزش می‌دهد. چیزی که شب قبل فرا گرفتی هنوز هیچ است. هر کس از عهده آن برمی‌آید، اما تنها ساحر می‌تواند به بخش‌های عمیق‌تر فرو رود. من نمی‌توانم بگویم آنها چه می‌کنند، چون هنوز نمی‌دانم آیا او تو را می‌پذیرد یا منتظر بمانیم. پس چه موقع به من خواهی گفت؟ هر وقت گیاه تو رشد کرد و دانه. اگر بخش اول به وسیله هر کس می‌تواند فرا گرفته شود، فایده یا خاصیت آن چیست؟ در یک فرم دقیق برای همه نوع امور انسانی خوب است، به ویژه برای مردان پیری که نیروی خود را از دست دادند، یا مردان جوانی که ماجراجو هستند، یا زنانی که دنبال شور و هیجان هستند. تو گفتی که ریشه فقط برای قدرت به درد می‌خورد، اما می‌بینم که برای کار دیگری هم به درد می‌خورد. درست می‌گویم؟ او برای مدتی طولانی با نگاه خیره‌ای که مرا معذب می‌کرد من نگریست. احساس کردم که سؤال من باعث ناراحتی او شده، اما نمی‌فهمیدم چرا. او بالاخره با یک لحن خوش و عبوسانه گفت علف فقط به درد قدرت می‌خورد. مردی که می‌خواهد نیرویش بازگردد، مردم جوانی که خواهان تحمل خستگی و گرسنگی هستند، مردی که می‌خواهد مرد دیگری را بکشد، زنی که هیجان می‌خواهد، همه آن را به آنها می‌دهد. بعد از یک مکث پرسید تو فکر می‌کنی او را دوست داری؟ من گفتم من احساس نیروی عجیبی میکنم و درست بود. من آن را موقع بیداری متوجه شده بودم. احساس بسیار خاصی از ناراحتی یا عقیم بودن بود. همه بدنم تکان میخورد و با قدرت و سبکی خاصی کشیده میشد. بازوان و پاهایم درد میکرد. به نظر میرسید که شانه‌هایم متورم شده. احساس میکردم ماهیچه‌های پشت و گردنم به درخت کشیده میشود. حس کردم میتوانم با مشت دیواری را خراب کنم. دیگر صحبت نکردیم و مدتی را روی ایوان نشستیم. متوجه شدم که دونخوان به خواب میرود. چند بار سرش را تکان داد. بعد خیلی راحت پاهایش را کشید و در حالی که دستهایش را زیر سرش قرار میداد دراز کشید و به خواب رفت. من بلند شدم و به پشت خانه، جایی که با سوزاندن زباله‌ها مواد زائد را از بین برده بودم، رفتم. من یادآوری او را که دوست دارد به او در نظافت پشت منزلش کمک کنم به یاد آوردم. بعد وقتی برخاست و به آنجا آمد بیشتر احساس آرامش کردم. ما گوش به زنگ نشستیم و هنگام غذا خوردن 3 بار از من پرسید که چه احساسی دارم. چون این پرسش عجیب بود بالاخره پرسیدم چرا اینقدر نگرانی که من چه احساسی دارم؟ آیا تو انتظار داری که یک عکس‌العمل بعد از نوشیدن شربت داشته باشم؟ او خندید. فکر کردم مثل یک پسر شیطان که یک شوخی کرده و هر از گاهی نتیجه را چک می‌کند میباشد. در حالی که هنوز می‌خندید گفت مریض به نظر نمی‌رسی. لحظه قبل حتی خشن با من صحبت کردی. اعتراض کردم. دونخوان نکردم. من حتی آنطور صدایت نمیزنم. من روی آن موضوع خیلی جدی بودم، چون به یاد نمی آوردم که هرگز با او آنطور احساسی داشتم. او گفت به دفاع از او برخاسته ای. به دفاع از که؟
تو از تاتوره دفاع میکردی، مثل یک عاشق به نظر میرسیدی. میخواستم حتی جدیتر اعتراض کنم، اما خودم رو کنترل کردم. من واقعا نفهمیدم که از او دفاع میکردم. البته نکردی. تو حتی به یاد نمیآوری چه میگفتی. میآوری؟ نه نمیآورم. باید بپذیرم. میبینی تاتوره اینطوره. مثل یک زن تو را جذب میکند. تو حتی آگاه هم نیستی. تنها چیزی که متوجه آن هستی این است که احساس خوب و قدرتمندی داری. ماهیچه ها از نیرو متورم میشود، مشت‌هایت به خارش میافتد. پاشنه های پایت میل به تعقیب کسی دارد. وقتی یک مرد او را میشناسد، او واقعا مملو از اشتیاق میشود. پیرمرد عادت داشت بگوید تاتوره مردانی را نگاه می‌دارد که قدرت می‌خواهند و کسانی که نمی‌توانند آن را نگاه دارند از سر خود باز می‌کنند. اما قدرت قبلا بیشتر معمول بود، حریصانه‌تر جستجو می‌شد. پیرمرد مرد قدرتمندی بود و طبق آنچه او به من گفته، پیر خود او حتی بیشتر در تعقیب قدرت بوده. اما در آن روزها دلیل موجه برای قدرتمند بودن وجود داشت. آیا فکر می‌کنی امروزه دلیل موجهی برای قدرتمند شدن وجود ندارد؟ قدرت الان برای تو خوب است. حالا تو جوانی، تو سرخپوست نیستی. شاید تاتوره کاملا در دسترس باشد. به نظر میرسد که تو او را دوست داشته باشی. باعث شد احساس قدرتمندی کنی. من خودم آن را احساس کردم و معاذالک من آن را دوست نداشتم. دون خوان، می توانی به من بگویی چرا؟ من قدرتش را دوست ندارم. دیگر مورد استفاده ندارد. در عهد قدیم مثل وقتی که پیرمرد میگفت برای کسب اقتدار دلیل وجود داشت. مردها مرتکب اعمالی میشدند که برای نیرویشان مورد تحسین بود و میترسیدند و به خاطر دانششان مورد احترام و ترس بودند. پیرمرد داستان‌هایی به من درباره پدیده‌های واقعاً نادر که خیلی پیش انجام می‌شد گفت. اما حالا ما سرخپوستان دیگر دنبال آن قدرت نیستیم. امروزه سرخپوستان از تاتوره برای مالش خودشان استفاده می‌کنند. از گل‌ها و برگ‌های آن استفاده دیگری می‌کنند. آنها حتی می‌گویند که دمل را علاج می‌دهد. اما دنبال قدرت آن نیستند. قدرتی که مثل آهنربا عمل می‌کند، هرچه ریشه عمیق‌تر پایین برود، تواناتر و خطرناکتر است. وقتی کسی به عمق 3.5 متری می‌رسد و می‌گویند که بعضی از مردم به این عمق می‌رسند، به محل اقتدار دائم رسیده و این قدرت را انتهایی نیست. آدم‌های کمی در گذشته این کار را کردند و کسی امروزه این کار را نکرده. به تو میگویم که قدرت تاتوره دیگر مورد نیاز ما سرخپوستان نیست. من فکر میکنم کم کم علاقه‌مان را از دست داده ایم و حالا دیگر قدرت اهمیتی ندارد. خود من دنبال اون نیستم و معاذالک وقتی من به سن تو بودم حلول آن را در خود احساس کردم. من همان احساسی را که تو امروز داری با تفاوت 500 مرتبه بیشتر داشتم. من مردی را با یک ضربه آهسته بازویم کشتم. من می توانستم هر گاومیشی را، کاری که 20 مرد از عهده آن برنمی آمدند، به زمین بکوبم. یک بار آنقدر بالا پریدم که از برگ‌های مرتفع‌ترین درخت رد شدم، اما همه بیهوده بود. تنها کاری که کردم ترساندن سرخپوستان بود. تنها سرخپوستان، بقیه که چیزی درباره آن نمی‌دانستند. آن را باور هم نمی‌کردم. آنها یا یک سرخپوست خل می‌دیدند یا چیزی که بالای درختان در حرکت بود. ما مدت طولانی ساکت بودیم. من احتیاج داشتم چیزی بگویم. او ادامه داد: وقتی مردمی آگاه در دنیا بودند، موضوع فرق می‌کرد. مردمی که مردی را می‌شناختند که می‌توانست شیر کوهی یا یک پرنده یا یک مرد که به سادگی می‌توانست پرواز کند باشد. بنابراین من دیگر از تاتوره استفاده نمی‌کنم. برای چه؟ برای ترساندن سرخپوستان. و من او را غمگین یافتم و یک احساس عمیق همدردی به من دست داد. می‌خواستم چیزی به او بگویم، حتی اگر چیز بی‌مزه‌ای باشد. دون خوان، شاید این سرنوشت مردمی است که می‌خواهند بدانند. او با آرامی جواب داد: شاید. سه‌شنبه 23 نوامبر 1961. وقتی به داخل حیاط دون خوان وارد شدم متوجه نشستن او روی ایوان نشدم. فکر کردم چه عجیب است. بلند او را صدا زدم و عروسش از خانه بیرون آمد. گفت او داخل است. دیدم که مچ پایش چند هفته قبل جابجا شده و آن را با نوارهای پارچه‌ای از خمیر کاکتوس و پودر استخوان محکم به مچ پایش بسته بود و یک طرح راه روشن با سختی پلاستر، اما نه با حجم آن داشت. پرسیدم چه اتفاقی افتاده. عروسش که یک زن مکزیکی از یوکاتان بود و از او مواظبت میکرد به من جواب داد: یک حادثه بود. او افتاد و تقریبا پایش شکست. دون خوان خندید و منتظر شد تا زن خانه را ترک کند. حادثه؟ من یک دشمن در این نزدیکی ها دارم. یک زن، لاکاتالینا. او در یک لحظه ضعف مرا هل داد و من افتادم. چرا او این کار را کرد؟ او میخواست مرا بکشد. به این دلیل. آیا او اینجا با تو بود؟ بله. چرا گذاشتی وارد شود؟ من نگذاشتم، خودش به داخل پرید. معذرت میخواهم. او یک پرنده سیاه است و بنابراین در آن مهارت دارد. من غافلگیر شدم. او خیلی قبل سعی کرده بود کار مرا تمام کند. این بار توانست خیلی نزدیک شود. آیا گفتی او یک پرنده سیاه است؟ منظورم آن است که او یک پرنده است. دوباره اینطور سوال کردی؟ او یک پرنده سیاه است. به این نحو من هم یک کلاغم. آیا من یک آدم هستم یا پرنده؟ من مردی هستم که میداند چگونه یک پرنده شود. اما برگردیم سراغ لاکاتالینا. او یک ساحره دیوخوست.
میل او به کشتن من به قدری قوی است که من به سختی میتوانم با او مبارزه کنم. به این دلیل پرنده سیاه وارد اتاق من شد و من نتوانستم مانع او شوم. دون خوان، آیا میتوانی یک پرنده شوی؟ بله، اما آن چیزی است که بعداً درباره‌اش گفتگو میکنیم. چرا او قصد کشتن تو را دارد؟ او یک مسئله قدیمی بین ماست. من از دسترس او خارج شدم و حالا به نظر میرسد که من مجبورم کار او را بسازم قبل از آنکه او کار مرا تمام کند. من بی‌صبرانه پرسیدم: آیا قصد داری از سحر استفاده کنی؟ احمق نباش، هیچ افسونی بر او اثر ندارد. من نقشه دیگری دارم، یک وقت درباره آن با تو صحبت خواهم کرد. آیا متفق تو را در مقابل او حفظ و حمایت می‌کند؟ نه، کمی دود فقط به من میگوید که چه کنم، سپس من باید از خود مواظبت کنم. مسکالیتو چی؟ آیا او میتواند از تو در مقابل او حمایت کند؟ نه، مسکالیتو یک معلم است، نه قدرتی که به دلایل شخصی مورد استفاده واقع شود. تاتوره چی؟ همین الان گفتم که من خودم باید از خودم مواظبت کنم. بر راهنمایی‌های متفقم دود را دنبال کنم و تا آنجا که من میدانم دود هر کاری میتواند بکند. اگر تو بخواهی هر چیزی را درباره مسائل مورد نظر بدانی، دود به تو میگوید و نه تنها به تو دانش بلکه معنای اقدامات را میدهد. عجیبترین متفق است که یک مرد میتواند داشته باشد. آیا دود بهترین متفق ممکن برای هر کس میباشد؟ برای همه یکسان نیست. بسیاری از آن میترسند و آن را لمس نمی‌کنند یا حتی به آن نزدیک نمی‌شوند. مثل هر چیز دیگر است، برای همه ما ساخته نشده. دون خوان، چه نوع دودی هست؟ تدخین کاهنات. احترام زیادی در صدایش بود، حالتی که من قبلا هرگز با آن مواجه نشده بودم. با گفتن دقیق آنچه پیرمن موقع آموزشم به من گفته بود به تو خواهم گفت، گرچه من در آن موقع احتمالاً مثل حالای تو نمیتوانستم بفهمم. تاتوره برای کسانی است که دعوت به قدرت میشوند. دود برای کسانی است که میخواهند نگاه کنند و ببینند و به عقیده من دود بی‌نظیر است. وقتی مردی وارد حوزه‌اش میشود همه قدرت‌های دیگر تحت فرمان اوست. عالی است. البته یک عمر وقت میبرد. تنها آشنایی با دو قسمت حیاتی آن سالها وقت میگیرد: چپق و مخلوط دود. چپق به وسیله پیرم به من داده شد و بعد از سالها نوازش آن مال من شده بود و در دستهای من رشد کرده بود. برای مثال، برای دادن آن به دست تو اگر موفق شویم، وظیفه عمده من و هنر بزرگی برای توست. چپق فشار دست به دست شدن را احساس می‌کند و اگر یکی از ما اشتباهی بکند، راهی برای جلوگیری از منفجر شدن خود به خودی آن یا فرار از دست ما برای خرد شدن، حتی اگر بر توده کاه بیفتد، نخواهد بود. اگر یک وقت چنین اتفاق بیفتد، به معنی پایان کار هر دوی ماست، به خصوص من. دود به صورت‌های غیر قابل تصور به سوی من می‌آید. اگر او متفق توست، چگونه بر علیه تو می‌شود؟ سوال من به نظر می‌رسید که جریان فکری او را تغییر داده. برای مدت طولانی صحبت نکرد. او ناگهان گفت: مشکل اجزای مخلوط ترکیب دود را یکی از خطرناکترین موادی که من میشناسم میکند. هیچ کس بدون حاضر شدن برای امتحان آماده نمیشود. برای کسی که تحت حمایت دود نباشد فوق‌العاده سمی و کشنده است. با چپق و مخلوط باید با دقت و صمیمیت رفتار شود و مردی که سعی به آموزش دارد باید خودش را با یک زندگی آرام و سخت عادت دهد. آثار آن به قدری مهیب است که تنها مرد بسیار قوی میتواند در مقابل کمترین پک آن بایستد. هر چیز مهیب در آغاز وحشتناک و گیج کننده است، اما هر پک تازه امور را دقیق‌تر می‌کند و ناگهان دریچه جدیدی از دنیا باز می‌شود. غیر قابل تصور. وقتی چنین اتفاقی می‌افتد، دود متفق شخص می‌شود و هر سوالی را از دنیای غیر قابل تصور پاسخ می‌دهد. پایان خوانش کتاب تعلیمات دون خوان، بخش 5 از کانال یوتیوبی دیوید پادکست.